سنن ابن ماجه. سنن ابن ماجه ببین الحافظ ابی عبدالله محمد ابن یزید قزوینی 275 هجری قمری. دارالفکر صدقی جمیل العطار دارالفکر بیروت 14/29 2008 میلادی. دارالفکر بیروت لبنان. صفحه 255 کتاب اقامت السنة الصلاة والسنة. باز همینجا ابا حمید ساعدی در بین 10 نفر از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بود. او گفت انا اعلمکم بسنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. گفت که من نماز را خوب بلدم، از شما بهتر بلدم. قالوا لما؟ فوالله ما كنت باكثرنا له تبعا ولا اقدمنا له صحبه. قال بلا. گفتن که چطور تو نماز از ما بهتر بلدی؟ تو که از همه صحابی قدیمی تر نیستی؟ گفت نه. قال بلا. نه. گفت من از شما بهتر بلدم. گفت بخوان پس نماز بخوان که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم چگونه نماز میخوان. بله معلومه که در بین صحابه در نماز اختلاف بوده، از این حدیث پیدا میشه. و الا چرا این حرف میزد صحابه بود؟ گفت که کان رسول الله. ابو حمید ساعدی اونجا 10 نفر از اصحاب رسول خدا نشسته بودن و آخرشان همه گفتن قالوا صدقت. ببین آخرش داره قالوا صدق، گفتن درست نماز تشریح دادی. قال کان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اذا قام الى الصلاه كبر. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی برای نماز بلند میشدن تکبیر میگفتن، تکبیرات الاحرام. ثم رفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه. دست خود را بلند میبردن به اندازه شانه های خود وقتی تکبیر گفتن. بعدش که تکبیر گفتن چیکار میکردن؟ و یقر کل عضو فی موضعه. وقتی که تکبیر گفته بودن بعد چیکار میشد؟ بعد هر عضو در جای خود قرار میگرفت. ببین این کلید حل اینجا هست. کلید حل دست بسته میخواد یا دست باز. بعد که تکبیر گفته بود دستای خود به اندازه شانه خود بلند برده. بعد که دستا رو رها میکنه چی؟ هر عضو در جایگاه خود قرار میگیره. حتی یقر و یقر کل عضو فی موضع. هر عضو پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در جایگاه خودش قرار میگیره. خب ثم یقرأ. بعد فاتحه الکتاب سوره حمد میخوان، بعد تکبیر میگفت، بعد باز دست به تکبیر بلند میکرد و بعد سجده میکرد، رکوع میکرد، بعد سجده. خب دوستان عزیز دیدین اون بقیه‌اش دیگه تشهد اینا رو بیان میکنه، سجده رو بیان میکنه، تشهد، رکوع چگونه میکرد، الله اکبر میگه، دست رها میکنه، هر عضو در جای خود قرار بگیره. این دست انسان رها میکنه، هر عضو در جای خود قرار بگیره. دست کجا میره؟ دست روی سینه میره، دست روی ناف میره، یا دست در پهلو میاد؟ این صریحه، هم بخاری بود، این هم سنن ترمذی، سنن ابن ماجه محمد ابن یزید قزوینی. خب دیگه شما چیکار میکنید؟ این صریحه در دست باز نماز خواندن. و اون چه که از طریق اهل بیت علیهم السلام در روایت خیلی زیاد که اصلا دست بسته خواندن نماز باطل میکنه، نماز باطل میشه کسی دست بسته نماز بخونه. مالک هم که امام مالک اونم که فتواش معروفه که دست بسته باز نماز میخواد.